طلاق‌ها و جدایی‌ها در جامعه ما و شما متاسفانه خیلی ظالمانه است. امروز میخوام به چند نمونه از این طلاق‌های ظالمانه و جدایی‌هایی که بر مبنای ظلم استوار هست اشاره بکنم خدمتتان. به هر حال طلاق و جدایی تلخی داره، جنجال داره و اگر مشکلی وجود نداشته باشه خب چرا باید جدا بشن از همدیگر؟ اما در بعضی از موارد میبینیم که این طلاق‌ها خیلی ظالمانه صورت میگیره. من چند نمونه را خدمتتان بیان میکنم تا اینکه ازای ما بهتر موضوع را درک بکنم. در برخی از موارد در گوشه و اطراف وطن ما و شما انگیزه جدایی و طلاق بین دختر و پسر چی هست؟ یا سبب جدایی و طلاق بین دختر و پسر چیست؟ مادر و پدر هستند. حالا چی مادر و پدر دختر باشن، چی مادر و پدر پسر باشن. خوب دقت کنید به این موضوع. بسیاری از موارد طلاق صورت گرفته که دختر و پسر هم دیگر رو دوست داشتن و هم دیگر مشکلی ندارن و هم دیگر میخوان زندگی بکنن، ولیکن مادر پسر از زن پسرش خوش نمیاد یا پدرش خوشش نمیاد. بنابراین سر بچه فشار میاره، میگه که تو طلاق بدی، ما رو دوست نداریم یه عروسه، نمیخوایم یه عروس، بچه تو رو جایی که دیگه زن میدیم. یک جای دیگه باز بالاخره هر طور دختری که دوست داشتی برات میگیریم، طلاق بده. یا برعکس این پدر و مادر شوهر، پدر و مادر عروس رو نگاه بکنید. خانم دخترشان با شوهرش راضی هست، مشکلی نداره، میخواد زندگیش ادامه بده، دوستش داره، ولیکن پدر و مادرش میبینی که میگه والله مدتی که میگذره میگه والله از این داماد خوش ما نمیاد، دخترم جدا بشه. یا این داماد به ما توجهی نداره، یا به ما بی احترامی میکنه، یا به خواسته های ما نرسیده. دخترشان انگیزه میدن، برش تلقین میکنن که جدا بشه. در هر دو صورت، چی پدر و مادر پسر باشد، چی پدر و مادر دختر باشد، او پدران و مادرانی که بدون موجب شرعی، بدون کدام دلیل منطقی، تنها به خاطر این که والله ما خوشم نمیاد از این عروس، والله این عروس به خواست ما و حرف ما و توقعاتی که ما ازش داریم رسیدگی نمیکنه، بنان بچه خود دستور میدن که طلاق بدید، جدا بشو. این بزرگترین ظلمی است که شما در حق فرزندتان و در حق عروستان مرتکب شدید. فراموش نکنید که ظلم تنها این نیست که شما یک چوبر بگیرید به فرق کسی بزنید. همین که دو تا دختر و پسر جوانی که هم دیگر رو دوست دارن، با هم دیگر مشکلی ندارن، با هم میخوان زندگی بکنن، و شما دو طرف پدر و مادر دختر و پسر سبب شده اید که اینها باید از هم جدا بشوند و به خاطر این انگیزهای شخصی خودتان و توقعات شخصی شما نمیگذارید که اینها با هم زندگی بکنن، سبب میشوید که اینها از هم جدا بشوند. این یکی از نمونه های بزرگ ظلمی است که شما در زندگیتان مرتکب شدید و یک واقعیت است متاسفانه در جامعه ما. و من خواهشم از جوانان عزیزم است، درست است که پدر و مادر جایگاه بسیار بالایی داره، مقام بسیار بالایی داره. وقتی همسرتان رو دوست دارید، با همسرتان مشکلی ندارید و کدام اشتباهی ندیدین از همسرتان و همسرتان به دلتان است، چه دختر است چه پسر است، خوب گوش کن. برادر عزیز بگرامی، خواهر عزیز بگرامی، به هیچ عنوان در عرصه از پدر و مادرت فرمان برداری نکن، قبول نکن، باشه ناراحت بشه. شاید حالا باز فردا کسی بیاید بگه اگر پدر و مادر حق و حقوقی داره که اگر گفت زنی طلاق بدی باید طلاق بدی، در صورتی که زن مشکلی نداره، مشکل شرعی نداره، بد اخلاقی نداره، همسرت دوست داری، چرا باید طلاقش بدی؟ والا مادرم ازش خوشش نمیاد، پدرم ازش، باشه مادر و پدرت ازش خوشش نمیاد. پدر و مادر نور چشم ما هستن، عزیز ما هستن، جایگاهشان مشخص است. اما یه همسر تو گرفتی، شوهر تو انتخاب کردی. خواهر عزیز،
تو قراره با او زندگی بکنی یک عمری. این یک موردی که متاسفانه وجود داره و استثناء از او پدرها و مادرای خوب و از او خشوع و خسرای خوب ما با اونا کاری نداریم و از طرف ما به خوبان سلام و احترام، ولی بعضی افرادی وجود داره در جامعه و ما هزاران پیام میایه. باور به خدا کنید که خواهرای پیام میکنه، برادر پیام میکنه، میگه که من با همسر مشکلی ندارم، والله خانم من دوست دارم، ازش بدی ندیدم. میگه خانم محجبه هست، نماز میخوانه، زن مطیع و فرمان بردار، زن صالح، زن خدمتگزار و طفل دارم. میگه یک طفل، دو طفل دارم. میگه مادرم میگه پایش به یک کفش کرده که بالاخره باید طلاق بگیره. اگه بچه من هستی، اگه من تو را شیر دادم، فرزند من هستی، باید دیره طلاق بدی. یعنی چی طلاق بدی؟ به خاطر چی طلاق بدی؟ بناهن در اینجا حق نداری خانه تان خراب بکنی، زندگی تان برباد بسازی. این یک مورد طلاقی که متاسفانه نشأت گرفته از ظلم است. کمر بسته کردن که خانه فرزندشان خراب بکنن. گاه وقتی بعضی‌ها دلسوزی و مهربانی رو نمیفهمن که فکر میکنن که ما دلسوز و مهربان هستیم. اما در قرآن یک آیت است که معنای و مفهومش هم است که تصور میکنن که کار ما خوب است، در حالی که نه، کارشان بد است. نمونه دوم یا مثال دیگری از این طلاق‌ها در جامعه ما این هست که ما یک ازدواج داریم به نام موخی، در وطن ما رواج است. بعضی جا به نام موخی میگن، بعضی جا به نام بدلک میگن، بعضی به نام شغار میگن، بعضی به نام آلشونک میگن. حالا هر کدوم میشه که شما از این اسما به او آشنایی دارین، چون در محیط و اطراف افغانستان فرق میکنه. مثلا دو فامیل، یک فامیل دختر خود را میده به پسر او فامیل، او فامیل دختر خود را میده به مقابل به پسر ای فامیل. این زیاد است در وطن و شما مطمئن هستم بی آشنایی دارید. اینجا دیگه بحثی نیست که دختر راضی است نیست، بالاخره در بعضی جا میگن بچه که راضی بود سیست، مشکل نداره. خب بعد از اینکه اینا ازدواج میکنن، عروسی میکنن، میرن زندگیشان شروع میکنن، به مرور زمان یکی از این طرفین، یعنی یک جوان با خانمش مشکل پیدا میکنه. خب مشکلش به حدی است که در نتیجه به طلاق و به جدایی میرسه. ظلم اینجاست که خب یکی از اینها با خانمش مشکل پیدا کرده، خب اون دیگری که با خانمش مشکل نداره، خیلی زندگی خوب و نرمالی داره. دو فامیل چی میکنن؟ میگه خب حالا در صورتی که میگه این از زنش جدا میشه، او هم باید جدا بشه. دختر زار زار گریه میکنه، پسر گریه میکنه، میگه من همسرم دوست دارم، من مشکل ندارم با شوهرم، من میخوام زندگی خود ادامه بدم. نمیگه او که خواهرت طلاق داد، تو هم باید خواهر او رو طلاق بدی. او که زندگی دختر ما را خراب کرد، تو هم باید زندگی دختر از او را خراب بکن. یا برعکس میبینی که پدر و مادر دختر یا از بچه موقف گیری میکنن، یکی از طرفین، بالاخره کوشش میکنن که اینها باید جدا بشن، با وجودی که یکی از اینها در زندگی مشکل داشت و جنجال داشت، به طلاق و به جدایی رسید. یکی دیگه که مشکلی نداره میگه نه، تو هم باید طلاق. در نتیجه چیکار میکنن؟ خانه آباد او را هم خراب میکنن تحت عنوان مهربانی و دلسوزی و فداکاری. و در چنین حالتی، در چنین موقعیتی، وقتی تو از همسرت راضی هستی، همسرت از تو راضی است، حرفی هیچ کس گوش نکن. جوان، زندگیت ادامه بدی، همسرت نگاه کن، خواهر از شوهرت نگاه. خب یکی از این دو طرف هم نساختن، خب نساختن، قضیهشان به جدایی کشید. شماهایی که با هم مشکلی ندارید، شما چرا بعد از هم جدا بشید؟ نه سر میگه اونا که با هم نساختن جدا شدن، ما هم باید جدا بشیم. این نوعی دیگری یا نمونه دیگری از این طلاق‌های ظالمانه در جامعه ماست. نمونه سوم، خوب دقت بکنید. مرد رفته همسر دوم گرفته، خانمش کمر بسته، میگه ازش جدا میشه. شوهرش دوست داره، آدم خوبی هست، انسان خوبی هست، آدم ظالم نیست، آدم با احترام، مشفق، و تمام حقوق همسرش رسیدگی میکنه. به خاطر این که رفته همسر دوم گرفته، میگه من ازش جدا میشم. خواهر عزیز بگرام، یک لحظه خودت بشی با خودت فکر بکن که چی چیز سبب شده که شوهر رفته زن دوم گرفت. عامل این کیست؟
شاید خودت کوتاهی کرده باشی، شاید خودت رسیدگی درست نکرده باشی، شاید نقص و نواقصی وجود داشته که مرد رفته چنین اقدامی کرده. خب حالا که این اقدام کرده، تو چرا باید جدا بشی؟ زندگیت خراب بکنی؟ صاحب 2 فرزند 3 فرزند هستی، زندگی تشکیل دادی، 10 سال 15 سال زندگی ساختی و امروز به خاطری که شوهرت رفته زن دوم گرفته، تو میگی که من خانه را خراب میکنم، از خانه میبرایم، جدا میشم ازش؟ کجا این منطقی است؟ انسان عاقل وقتی که تصمیم میگیره مینشینه همه جانبه فکر میکنه که اقدام و کاری که میخوام انجام بدم ضررم در او بیشتر است یا منفعتم در او بیشتر است. اگر در صورتی که منفعتی داره خب اقدام میکنه، اما در صورتی که متضرر میشه یا ضررش بیشتر است منصرف میشه از اون کارش. 15 سال زندگی را ساختی، امروز صاحب 2 فرزند 3 فرزند هستی، با آبرو به عزت به سربلندی زندگی کردی، خانه داری، امکانات داری، هیچ چیزی کمبودی برات نیست، برات رسیدگی میکنه از هر لحاظی. شوهرت هم گرفته زن دوم گرفته، آدمی بد اخلاق، آدمی مثلا ظالم نیست، خودت از اون راضی هستی که انسان خوبی بوده و تنها میگه ای بیش همین است که رفته زن دوم گرفته. و این موضوع رو من به خاطری بیان میکنم که برای ما این مسیج ها میآید. خیلی از خواهرای پیام کرده میگه والله شوهر من دوست دارم، ازش بدی ندیدم، انسان بسیار خوب است، برای من ظلم نمیکنه، با تمام حقوقم رسیدگی میکنه، اما رفته حالا زن دیگه گرفته، به اصطلاح وطنکی میگه رفته بالایم انباق آورده، نمیپذیرم، قبول نمیکنم، جدا میشم ازش. وقتی خودت اعتراف میکنی که انسان خوبی هست، برای رسیدگی میکنه، برای ظلم نمیکنه، صاحب 2 فرزند هستی و خانه و زندگی درست است، چرا باید جدا بشی؟ این طلاق ظالمانه است که خودت با دست خودت خانه تا بگیری خراب کن. این نوعی دیگری از طلاق‌هایی است که متاسفانه صورت میگیره در جامعه. نوع 4، در یک اشتباه بسیار کوتاه و کوچکی کل زندگی رو به هم میریزی. فوراً اقدام بر جدایی و طلاق. ظالمانه است، درست نیست. انسان خالی از اشتباه نیست. اگر شما تصور میکنید که با مردی ازدواج کنیم که هیچ عیب و نقصی نداشته باشه و با تمام معنا یک فرشته باشه، به همه خواسته ها و توقعات شما برسد، والله چنین مردی وجود ندارد. قسم به خدا که چنین مردی وجود ندارد. و برعکس تو جوان اگر تصور میکنی که باید دختر پیدا بکنم که از نظر کمال و جمال و اخلاق و هنر و ادب و علم و دانش و فقاهت و هیچ کمبودی در او نباشه، والله که چنین دختری وجود نداره مگر عمرت به مجردی سبب. من که یک وقت گفته بودم از همه گنس و گلها بگیرید، شما رو به ساعتری ریشخندی گرفتید. یعنی آدم بی‌عیب وجود نداره، آدم بی‌نقص وجود نداره. این زن و شوهر هستند که بعد از ازدواج به تفاهم، به تعاون و همکاری هم دیگر کوشش میکنن عیب‌ها و نقصایی که دارن او رو اصلاح بسازن، تا جایی که ممکن است و ظرفیت جبران داره او رو جبران بکنن. الا انسانی بی‌عیب و بی‌نقص پیدا نمیشه عزیزان من. حالا میگه سید من اول دیده بودم بسیار خوشم آمد و ازدواج کردم، حالا که ازدواج کردیم این مشکل داره، این مشکل داره. نه، طبیعی است که انسان ها مشکلات می داشته باشه. هدفم سر یک نکته است که به مجرد یک اشتباه کوچک هر تصمیم برای جدایی و طلاق میگیرید. نکنید، همدیگر را ببخشید، اشتباهات همدیگر را معاف بکنید، از عیبگیری و از انتقادهای بیجا نسبت به همدیگر صرف نظر بکنید. اگر میخواید زندگی آرامتری داشته باشید و دوام بدهید در زندگی، گاه وقتی باید کور بود، خیلی چیزا باید نبینید، نادیده بگیرید. گاه وقتی باید کر شوید، خیلی چیزا باید نشنید. خانم اعصابش خراب است، لرچه گفته تو خود کر بزنم یک گوشه بشه. یا برعکس شوهر اعصابش خراب است، چیزی میگه یک طرف فکر کنش. گاه وقتی باید کر شد، گاه وقتی باید لال شد، اصلا چیزی نگفت. مگر لازمه که تو در برابر هر حرف باید واکنش نشان بدی؟ اگر یکی عصبانی شد گپ زدی که دیگه سکوت کنید، چیزی نگویید.
نهایتی 1 دقیقه گپ میزنه، آخر میبینه که تو واکنشی نشان نمیدی، سکوت میکنه، خجالت میکشه دیگه. گاه وقتی باید رفت، نرفتن از زندگی، بلکه در داخل خانه وقتی میبینی جنجالی، اختلافی، دعوایی پیش آمده، بخی برای 10 دقیقه نیم ساعت برو خانه رو ترک کن، برو بیرون، برو یه قدم بزن، برو یک گوشه بنشین. اگر میخوایی که زندگی دوام پیدا بکنه، زندگی ساخته میشه، ساخته شده برای تحویل دادن نمیشه عزیزی من. تو تصور میکنی همین که عروسی کردی دیگه همه چیز گل و گلزار است؟ نه، با خدا که عروسی کردی بعد از عروسی شروع میشه همه چیز، انقلاب ها و میدان و بزکشی بعدن شروع میشه. زندگی تانو بسازید، گاه وقتی کور باشید، گاه وقتی کر باشید، گاه وقتی لال باشید، گاه وقتی فرار کنید از جنجال ها، از مشکلات فرار کنید، نه که از خانه فرار کنید. هدف فرار از خانه نیست. ولی متاسفانه میبینی که کوچکترین مشکلی که پیش میاد، حالا میگه سیب جدا شیم، طلاق میگیری. طلاق میگیری، جدا میشه، بعد از مدتی بسیار کوتاهی نمیگذره که میبینی پشیمان شد. حالا دنبال مولوی سیب و مفتی سیب. حالا رای وجود داره، ما میخوایم برگردیم با هم. شما با هم بودین، کنار هم دیگر بودین، با هم زندگی میکردین، چرا جدا شدین؟ چی تضمینی وجود داره که اون مشکلات گذشته باز تکرار نشه؟ مشکل وجود می داشته باشه، ولی انسان عاقل را حل به او پیدا میکنه. بنابراین این نوعی دیگری است از طلاق‌هایی که ظالمانه است متاسفانه. و مجرد یک اشتباهی، خطایی میبینی که همدیگر رو به جایزی که ببخشن، به جایزی که عفو کنن، به جایزی که کوتاه بیاین، میبینی که سیب سرکش دعوا شروع میشه، محکمه شروع میشه، یالله خیر میگه، دعوا و اختلاف. شما یک مثال، یک نمونه کوچک خدمتتان بیان میکنم. 2 نمونه، یکی از خود رسول الله صلی الله علیه وسلم، یکی از عمر فاروق رضی الله تعالی. شما دقت بکنید، خودتان قضاوت بکنید. رسول الله صلی الله علیه وسلم با وجودی که پیامبر است، خلق عظیم داره، ولی با وجودی هم در خانه‌اشگاه وقتی مشکلات پدید میاد، روز از روزها ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها چنان به خشم و غضب میاد که ظرف بلند میکنه، ظرف غذا رو میزنه به زمین که توته توته میشه. پیامبر از آن طرفش نگاه میکنه، لبخند میزنه. و یه اتفاق در خانه هر کدوم از ما و شما اتفاق میفته. غالبا در جنگ‌های خانوادگی، در جنگ‌های بین زن و شوهر در داخل خانه، بیشترین تلفات از ظرف‌ها میده. میبینی کسی او گلاس است که با تو میده شده روان است، ظرف است که شکسته شده روان است. و یک واقعیت هر کدامتانی را در داخل خانه‌تان تجربه کردید حتما. ولی تحمل کنید، ظرفی که شکسته دوباره خریده میشه از بازار، باشه که شکسته. ولی اگر خانواده را شکستانده این، اگر همسرتان شکستانده این، اگر بالاخره زندگی را خراب کردین، دوباره جور کردن این زندگی بسیار مشکل است. این مثال خاطر این گفتم که تحمل کنید، گاه وقتی پیش میاد در زندگی قضایا. عمر رضی الله تعالی عنه روزی از بیرون وارد خانه میشه، میبینه که همسرش چنان اعصابش خراب، مهمانی هم با عمر است. غالبا این مهمانی که همراه عمر رضی الله تعالی عنه است، این کسی است که آمده از دست خانمش با عمر شکایت کنه. و مجرد که وارد خانه عمر رضی الله تعالی عنه میشن، میبینه که همسر عمر سر و صدا شروع کرد. قال مقال هستند بعضی از خانم‌های محترم بزرگوار، میبینی که به خاطر یک چلو پیاز کل زندگی رو به هم میریزه. چی گفته بودم چی نیاوردی؟ این مهمانی که آمده از همسر خودش با عمر شکایت کنه، متوجه میشه که والله خانم عمر رضی الله تعالی به سر عمر چنان پتکه میکنه و عمر سکوت است، چیز نمیگه. بعد از لحظه مهمان حرکت میکنه، میخوابه. عمر رضی الله تعالی میگه چرا، کجا بشی؟ میگه یا امیرالمومنین، آمده بودم که از دست همسر خودم به شما شکایت میکنم، وقتی وضعیت شما را دیدم بخی حال خود فراموش کردم، دیگه شکایتی ندارم. اونجاست که عمر رضی الله تعالی دست این مرد رو میگیره، برش به خوبی تذکر میده، میگه ببین ای مرد، یه همسری که از آبرو و از عزت و از خانه، مال، زندگی مشترک از همه دفاع میکنه،
فرزند تربیت میکنه، شب و روز رخصتی نداره، هر لحظه ایش در کار و در تلاش است. آیا شایسته این نیست که قهر و غضبش تحمل بکنی؟ بگذار لحظه حرفش بگوید، قهر بکنه تا راحت بشه. برو همسرت تحمل بکن، ببخش، کوتاه بیا. این اوج بالای درک عمر رضی الله تعالی از زندگی است و بزرگترین پیام است برای مردایی که حوصله نمیکنن، گذشت نمیکنن، تحمل نمیکنن در برابر جنجال های خانه. طبیعی است که در خانه جنجال وجود می داشته باشه. به هر حال عزیزان من، بس طولانی شد. این 4 نوعی از طلاق هایی است که در جامعه ما متاسفانه بر اساس ظلم است. نوع اولش دختر و پسر با هم راضی ان، هیچ مشکلی ندارن، ولیکن والدین اینها میگه که ما نمیخوایم، ما راضی نیستیم، باید جدا شیم شما از هم دیگه. ظلم است. نوع دومش در ازدواج های شغار یا موخی یا آلشونک که میگن، یکی از طرفین به مشکل برمیخوره جدا میشه، طرف دیگر هم مجبور میکنن که باید جدا بشه، در حالی که او راضی است از زندگیش. ظلم است، کار نادرست است. و نوع سومشه که مرد رفته همسر دوم گرفته، همسر اولش بدون اینکه فکر بکنه با آینده خودش، اولادای زندگیش، فوراً اقدام بر طلاق و بر جدایی میکنه. کجا کاری کند عاقل که بازارت پشیمانی. و نوع چهارمیشه که برای یک اشتباه کوچکی در زندگی میبینی که اقدام بر طلاق میکنه، به جایی که ببخشیم کوتاه بیاییم. و زندگی با ارزشتر و بالاتر از این است که به وسیله یک اشتباه کوچک شما رو ایران بسازید. شما تصور بکنید حاصل 10 سال 15 سال زحمتتان با یک اشتباه همه را از بین ببرید. خانه را خراب بکنید، فرزندان بی سرنوشت بسازید، روح و روان خودتان خدشه‌دار بسازید، کل چیز در هم و بر هم بسازید.